اتریوم لقب بیمار کریپتوکارنسی رو از ما میگیره. این بنده خدا سالها در تقابل با بیت کوین بازنده بوده، باعث شده طرفداراش بپرسن که این داداشمون اصلا حالش خوب نیست، داره اشتباه میزنه. اما حالا در اوایل سال 2025 و در آستانه آلت سیزن جذاب و داغمون، مثل اینکه اتریوم هم از کما بیرون اومد و حالا قضیه‌ای که برای اتریوم پیش میاد قضیه مرگ و زندگیه و باید بتونه که شهرت خودش رو پس بگیره. و اینجا این سوالا پیش میاد که آیا اتریوم بالا خواهد رفت، یا اگر نره چقدر پایین میاد، یا قرار قیمتش به $10,000 برسه؟ اینجا کانال کریپتو لفتوه و ما اینجا کنارتون هستیم تا جواب تمام این سوالها رو بدیم. پس برو که داشته باشید. فقط قبل از اینکه بریم سراغ اتریوم یه چیز خیلی مهمی رو همین اول بگم. من مشاور مالی نیستم و هر چی که میخوام توی این ویدیو هم بهتون بگم مشاوره مالی نیست، نظر شخصی من راجع به یک ارز دیجیتال خاص. و باید بدونید که من به عنوان یک تریدر که 8 سال سابقه فعالیت تو بازارهای مالی دارم، نظر خودم رو دارم و یک سری سناریوها، یک سری رفتارهای احتمالی اتریوم رو میخوام بهتون بگم که احتمالاً یه سریاشون احتمال بیشتری داشته باشن که توی بازار اتفاق بیفتن. ولی در نهایت یه مطلبی رو که هم باید به خودم هم به شما یادآوری کنم اینه که توی بازارهای مالی هیچ چیزی 100% قطعی نیستش و همه چیز برمیگرده به احتمالات. و در نهایت اون کسی که قرار هستش که تصمیم بگیره و یک چیزی رو بفروشه یا بخره یا نگه داره تو شرایط مارکت، خود شما هستید. سال 2024 برای دارندگان اتریوم یک سال کاملا دراماتیک بود. البته که اتریوم وقتی بازار نزولی شد خیلی به ضررش شد، اما بالاخره هر ارزی که مثل اتریوم باشه و زمان زیادی از اومدنش گذشته باشه و کلی توی بازار خاک خورده باشه میتونه هم اینجوری باشه. البته این برای وقتیه که کل مارکت داره میره پایین، اون موقع اوکیه. اما وقتی شرایط یه جوری بشه که انگار همه رو به مهمونی دعوت کردن و تو باید بشینی تو خونه و نمیتونی بیرون بری، این یه جور دیگه ای میشه. داستان بین اتریوم و بیت کوین هم این اواخر همین شکلی بوده. بیایید یه بار دیگه از نزدیک بررسی کنیم ببینیم که آنچه گذشت چی بود. خب سال 2024 سالی بود که بیت کوین به خاطر وجود صنعت ETF تو مارکت آمریکا یه فرصت خیلی خوب براش ایجاد شد و به نفعش شد این قضیه. این ETF هایی که توی آمریکا ایجاد شد کلاً خیلی فرصت رو برای سرمایه‌گذارها راحت کرد که بیان و پولشون رو خیلی راحت انتقال بدن و از بیت کوین استفاده کنن و یه شرایطی ایجاد شد که بیت کوین بیاد و نقاط ضعف خودش رو پر کنه، اون خلاهایی که داره از جهت قیمتی رو پر کنه و کلا یه نقطه پرتابی شد برای یه شروع رالی قدرتمند. و تا ماه مارچ بیت کوین رسیده بود به یه سقف تاریخی برای خودش و این اون موقع باعث شد که کل بازار کریپتوکارنسی بهش قدرت داده بشه و بقیه بازار رو هم به سمت بالا بکشه. و اتریوم هم مثل بقیه ارزها که این وسط بودن یه شرایط سودی رو تجربه کردن. البته اتریوم اون موقع سقف تاریخی نزد، اما سقف $4,000 رو شکوند و بعد از سال 2021 این اولین باری بود که به این قیمت برمیگشت که این یه موردیه که به هر حال نباید که جدیش نگرفت توی تاریخچه اتریوم. رفیق اگه تا اینجای کار برات مفید بود ممنون میشم بابت لایک، سابسکرایب و کامنتت. همه چی داشت همینجوری خوب پیش میرفت تا اینکه بیت کوین توی محدوده بین قیمت 60 تا $70,000 داشت رنج میزد و یه چیزی هلوش 6-7 ماه توی این محدوده نزدیک به همون سقف تاریخی که تجربه کرده بود داشت معامله میشد که این یه نشونه قدرت بود برای بیت کوین از این لحاظ. اما اتریوم نتونست این رو توی کارنامه خودش بیاره، در حالی که بیت کوین داشت برای یک گام حرکتی جدید به سمت $100,000 آماده میشد. اتریوم مثل سیب از درخت افتاد پایین و بین ماه مارچ تا آگوست قیمتش نصف شد. این یعنی اتریوم تو سال 2024 یه جای قیمتش رو از $2,100 شروع کرد و دوباره انتهای سال برگشت به نقطه سر به سر یه ذره بالاتر به قیمت
$2111 و کلاً $11 بعد از یک سال قیمتش بالاتر رفته که این باعث شد که دارندگان اتریوم یه جورایی دو به شک شن، یه دوگانگی بینشون پیش بیاد، بگن داداش چندی ما الان این وسط زمین رو ول کنیم بریم سراغ کارهای خودمون. آخه یه سال ما اینجا نشستیم، این بابا کلاً باعث شد که ما یه فکر دیگه ای راجبش بکنیم. اگه اینجوریه که نمیشه. میدونین یعنی بین دارندگان اتریوم یه مسئله که مرگ و زندگی اونجا اتفاق افتاد که بالاخره چیکارش کنم اینو. یعنی دومین ارز بزرگ مارکت که مارکت کپش اندازه USDT و USDC که دوتای بعدیش رو بذاری رو هم دیگه باز ازش بیشتره، یه ناامیدی رو توی دل دارندگان خودش اینجا به وجود برد. مثل این میمونه که من یه رفیقی دارم، این هی بدقولی میکنه، من هر موقع سر قرار میرم که اینو ببینم این نمیاد، اما بالاخره همیشه در روی پاشنه نمیچرخه و اوضاع برای اتریوم خوب میشه و همین اواخر که ما داریم این ویدیو رو ضبط میکنیم اتریوم میاد و دوباره افزایش قیمتی پیدا میکنه، میرسه به قیمت بالای $4000. این در زمانیه که بیت کوین هم اومده و قیمت $100,000 شکسته و داره خودش رو تثبیت میکنه توی ناحیه‌ای $30,000 بالاتر از اون قیمتی که قبلا توی مارس تجربه کرد. البته اتریوم از اون طرف هنوز اون ناحیه قبلی خودش رو داره باهاش دست و پنجه نرم میکنه و این امید هست که با توجه به اینکه ما توی شروع فصل آلت سیزن هستیم بتونه که یه عملکرد خوبی رو این اتریوم داشته باشه. اگر که بیاده و بالاتر از این ناحیه‌ای که هست کندلش رو ببنده، احتمال زیاد میره دیگه به سمت اون سقف تاریخی قبلی خودش، قیمت $4875 رو میبینه و اون رو رد میکنه و بعد از اون دیگه مسابقه برای اتریوم شروع شده. دیگه بالاتر از این ناحیه دیگه‌ای برای اتریوم الان نیستش و میتونه که بدون مقاومت به سمت بالاتر بخواد که قیمتش افزایش پیدا بکنه. و این سوال ها پیش میاد که چقدر قیمتش بالاتر میره؟ آیا یوهو مثلا تا 2 برابر هم قیمتش میتونه از اینجایی که هست بره؟ آیا قراره که به قیمت مثلا $10,000 برسه یا اینکه نه دیگه ته زورش و این روال سعودیش ممکنه که آخرش باشه؟ حالا بیایم و تمام این سناریوهای محتمل رو از بدبینانه ترینشون تا خوشبینانه ترینشون بررسی کنیم و با هم دیگه راجبشون صحبت کنیم. سناریوی بدبینانه و نزولی برای اتریوم این هستش که به شکل اسفباری در مقابل بیت کوین عملکرد داشته باشه و یک مرگ آهسته و تدریجی رو تجربه کنه. حالا میخوایم ببینیم که این سناریو احتمالش چقدر و شواهد چی رو نسبت بهش نشون میدن. خب بهتره که کلا وقتی که ما میایم و راجب اطلاعات کریپتوکارنسی ها بررسی میکنیم از نمودار اتریوم به بیت کوین استفاده کنیم. همونطور که اینجا میبینیم این نمودار در طول مدت به سمت پایین رفته و کاهشی بوده و حتی موقعی که خبر از انتخاب دونالد ترامپ هم به عنوان یک کسی که بنیانگذار پروتکل دیفای اتریوم هست، باز هم نسبت اتریوم به بیت کوین جهش سعودی پیدا نکرد. و اگر بیایم نمودار قیمت رو در حال حاضر بررسی کنیم میبینیم که برخورد کرده به یک خط روند که این خط روند خیلی مهمی هستش، یه خط روند 8 ساله هست و حالا درسته که اتریوم به بیت کوین یک روال نزولی داشته ولی در تایم فریم های بلند مدت همیشه اومده و کف‌های بالاتری رو ثبت کرد و الان برخورد داشته قشنگ به همین خط روند. و البته یه چیزی که نگران کننده میتونه باشه اینه که یه کوچولو یه شادوی ریزی هم پایینتر از این خط روند رفته و این میتونه برای فروشنده ها که اتریومو دارن یه جورایی بیاد و شاخکاشون رو تیز کنه و اگه که این خط روند شکسته بشه اون سناریوی مرگ آهسته پیش میاد، یعنی که اتریوم ممکنه که قیمتش به نسبت بیت کوین باز هم توی طیف پایینتری قرار بگیره و این چارت به سمت پایینتر. ولی حالا خبر خوب این هستش که با توجه به اینکه الان ما اومده و اتریوم اون قیمت خودش رو برگردونده به قیمت بالای 4000 تا و دوباره اون قیمت رو لمس کرده، این فاکتور در کنار این خط روند میتونه که برای ما از جهت تحلیل تکنیکال این سناریوی خیلی وحشتناک رو از اهمیت خودش بکنه. حالا بیایم ببینیم که با این اوصاف و شرایط سناریوی پایه‌ایمون، سناریوی یه ذره
سعودیمون چجوریه؟ سناریوی بعدیمون این هستش که اتریوم بیاد و این سقف‌های برابر خودش رو بزنه و بره به سمت سقف تاریخی خودش که $4875 بوده و اون رو رد کنه و بعد از اون بخواد که به بالاتر، چون اتریوم خب مدت زمان زیادی رو نسبت به بیت کوین صرف یک روال نزولی کرده به نسبت و از اون طرف هم این چند وقت هم توی یک رنج بین $3000 تا $4000 بوده. برای همین الان که دیگه این رالیه داره شروع میشه، اگر که اتریوم توی این سناریو بیاد و اون قیمت تاریخی خودش رو رد کنه، دیگه میتونه که به سمت بالا شتاب بگیره. چرا که بالاتر از این قیمت که احتمال رسیدن بهش خیلی زیاده، چون مارکت اون گذشته خودش اومده خودش رو ثابت کرده، قیمت به یه تعادل رسیده و الان هم توی یک فاز سعودی هستیم از جهت مارکت. بعد از اون قیمت 4875 که رد کنه، دیگه احتمال این که همینجوری قیمتش بخواد که افزایش پیدا کنه و بره به سمت بالاتر و از این محدوده ها رد بشه خیلی محتمل میشه، چون همونطور که گفتم بالاتر از این سقف قیمتی ناحیه دیگه ما الان نداریم. پس این احتمال میتونه پیش بیاد که یهو یک بریکاوت خیلی قوی داشته باشه. این ناحیه رو اگه بخوایم پیش بینی کنیم میتونه سطح 1.61 فیبوناچی باشه که احتمالاً دوستان با سطوح فیبوناچی آشنایی دارند و میدونند که این نواحی هستش که میتونن که قیمت رو به سمت خودشون جذب کنن. نمونهش هم همین رالی چند وقت پیش بیت کوین بود که اومد و به ناحیه 1.61.8 واکنش نشون داد. حالا اگر همین سناریو هم برای اتریوم بخواد که توی این سیکل بعدی اتفاق بیفته و همه جا پای همون اتفاقی که برای بیت کوین افتاد بخوان بذارن براش، قیمتش میتونه به یه چیزی بین $7000 اینها نزدیک بشه. مثلا 7300 این نواحی میتونه که تارگت پایه‌ای ما برای سال 2025 برای اتریوم باشه. خب این حالا اونجوری هم دور از ذهن نیستش، چرا که قیمت 7300 اگه قیمت فعلی اتریوم که تقریبا $4000 هستش رو 2 برابرش هم کنیم، باز میبینیم که 7300 یکم از اون پایین‌تره حتی. برای همین این میتونه که یک نشونه خوبی باشه برای اینکه قیمت بخواد که به این نواحی نزدیکتر بشه. و اما سناریوی دیگه خیلی سودی اگر بخوایم برای اتریوم در نظر بگیریم برای سال 2025 البته، اون چجوریه و چه جریانات و اتفاقاتی توی مارکت روش تاثیر داره. با توجه به این که اتریوم و بیت کوین خیلی میتونن که روی همدیگه اثر بگذارند، ممکنه که قیمت بیت کوین بخواد که همینجوری یه روال افزایشی داشته باشه تا مثلا یک سطح بالایی توی این موج صعودی که هست بخواد که همینجوری پیش بره، مثل این پیشبینی هایی که برای این مدل خیلی جاها میکنند و میگن که مثلا ممکنه که به $200,000 بخواد برسه قیمت بیت کوین توی همین موجی که الان هست و تا پایان سال 2025 اون روال سعودی خودش رو پیش بگیره و هی بالا و بالاتر تا برسه به $200,000 از قیمتی که الان داره. قیمتی که الان داره تقریبا یه چیزی هول و هوش $100,000 اینها هستش و اگه ما بخوایم 2 برابرش کنیم میشه $200,000. یعنی ارزش بیت کوینی که الان هست کل مارکتش بخواد که مارکت کپش و همه چیش 2 برابر. این اتفاق اگر که بیفته ما میرسیم به این سناریو که ممکنه که ما برای اتریوم هم یک لول بالاتری رو بخوایم که در نظر بگیریم، میتونه که 2 برابر شدن یه ناحیه‌ای مثل همین $7,000 دیگه در بیشترین حالت که بخوایم در نظر بگیریم این ناحیه باشه که برسه به مثلا $14,000. یعنی ممکنه که اگر که بیت کوین بخواد برسه به اون $200,000 اون سرمایه کافی برای اینکه اتریوم هم بخواد به یه ناحیه‌ای مثل $14,000 برسه رو جمع آوری. پس کلاً برمیگرده به عملکرد بیت کوین توی سال 2025. و حالا از جهت بحث فاندامنتال تحلیل ارز اتریوم و تحلیل بنیادی هم که خیلی قسمت مهمی هست و روی قیمت تاثیر گذاره، یه نگاهی اگر که بندازیم میبینیم که خب یه مقداری اتریوم این رفتارهای قیمتش باعث ایجاد یک ترسی بین طرفدارا شده و خب این هم روی تکنولوژیش اثر میذاره و اگر قیمتش بالاتر بخواد بره باز هم این روی تکنولوژیش
اثر میذاره. یعنی این دوتا به هم دیگه وابسته و حالا که احتمالاً اتریوم داره این سقف‌های سر راه خودش رو برمی‌داره و مثلا اگه فرض کنیم که برسه به قیمت $5000، این احتمالاً دوباره محبوبیت اتریوم رو بخواد بهش برگردونه و همین مثل یک کاتالیزوری ایجاد میشه برای اتریوم و دوباره میاد روی بورس و بهش توجه. اما در نگاه کلی‌تر این بیت کوینه که عمده محبوبیت مارکت رو به خودش اختصاص داده. یعنی کلاً به عنوان سرمایه‌ای که قابل اعتماد باشه، در مواقع خاص بخواد که ازش استفاده بشه و بخواد که سرمایه‌گذارها، کشورها، مؤسسات به سمتش بیان و خریداریش کنن الان، و یا اینکه یک سری شرکت‌هایی هستن مثل بلک راک و شرکت‌های دیگه که پلن‌های خرید مختلفی رو برای بیت کوین دارن. ولی از اون طرف اتریوم بین سرمایه‌گذارها درسته که یک محبوبیت نسبی رو داره، ولی از اون طرف خیلی رقیبای دیگه‌ای هم داره. یعنی میلیون‌ها ارز دیجیتال دیگه هستند که برای سرمایه‌گذارها میتونن که جلب توجه کنند و این به تنهایی میتونه که خیلی مهم باشه. یعنی اون افرادی که مثلا میخوان که پولشون رو بذارن تو یک ارزی که چند برابر شه و پولدار بشن، اینها خیلی گزینه‌های زیادی دارند. از اون طرف برای اتریوم یه سری رقیب جدی هم وجود، مثل سولانا، مثل سویی و اپتوس، و این باعث میشه که سرمایه‌ای که به واسطه گسترش حالا مثلا یه ارز پایه‌ای مثل بیت کوین توی بازار وارد میشه بین این های دیگه تقسیم بشه. و حالا از اون طرف میبینیم که حالا مثلا شما میم کوین ها رو هم به این داستان اضافه کن و اون موقع ببین که همین الان توجهی که سرمایه‌گذارها برای پتانسیل رشد این ارزها مثل میم کوین ها میکنن چقدر میتونه که رقابت رو شدید. برای همین افزایش قیمت اتریوم به $14000 دیگه خیلی خوشبینانه است. یعنی ما باید یه جای در بهترین حالت $10000 رو برای اتریوم در نظر بگیریم، یا حالا همون $7000 هم که گذاشتیم شاید برای این یک سال باز قابل قبول باشه با این توسعه. البته این فاکتور کلیدی توی بازارهای کریپتو هستش که اساساً مارکت میتونه که خیلی فراتر از انتظار تحلیلگرا چه به سمت بالا بخواد بره چه به سمت پایین حرکت کنه و نمیشه براش همچین چیزی رو متصور نشد. برای همین اینکه حالا قیمتش بخواد به $14000 برسه، به $20000 برسه، میتونه که ممکنه که اتفاق بیفته و حتی شاید توی همین امسال یا حتی شاید زودتر. یعنی اینها توی یک مارکتی مثل کریپتوکارنسی این طبیعت و این شرایط هست. اما حالا برای اینکه ما بخوایم که دقیق‌تر عمل کنیم و برای خودمون نمیایم این انتظارها رو در نظر بگیریم و از جهت سرمایه‌گذاری به اینها پیشنهاد من این هستش که اطمینان نکنیم و به قیمت بیت کوین نگاه کنیم. اگر که داشت به سمت قیمت‌های بالاتر میرفت و اتریوم اومد و یک افزایشی رو خودش شروع کنه، اون موقع ما میتونیم همون قیمت هولوش $7000 رو داشته باشیم. و اگر هم که قیمت بیت کوین داشت به سمت $200,000 نزدیک میشد ولی توی نماد قیمت مثلا اتریوم یا توی چارت اتریوم به بیت کوین ما یک رول سعودی رو به صورت واضح مشاهده نکردیم، بهتره که منتظر این که حالا یه کم دیگه بگذره جلوتر بازم صبر کنیم به اون قیمت برسه دیگه نباشیم اینجا. البته این یک پیشنهاد مدیریت سرمایه هستش فقط که دوست دارم که لحاظ. خیلی خوب دوستان، ما پیش بینی های خودمون رو گفتیم. حالا دوست داریم که شما هم نقطه نظرهای خودتون رو برای ما به اشتراک بگذارید که فکر می‌کنید که قیمت اتریوم تا پایان سال 2025 چه شرایطی رو ممکنه داشته باشه و اگر که دوست دارید که همچین ویدیوهایی رو باز هم ببینید میتونید که کانال ما رو دنبال کنید و لایک و کامنت هم فراموش نشه. حالا یه موضوع مهم دیگر رو بهتون بگم. تو همین ویدیویی که الان رو صفحه بهتون نشون میده ما اومدیم و بهترین ارزهای دیجیتال بازار رو با دلیل و مدرک انتخاب کردیم و هم از نظر زیرساخت و هم از نظر تکنیکال بررسیش کردیم تا بتونی انتخاب بهتری داشته باشی و سردرگم نشی که الان چه ارزی بخریم، بتونیم بیشتر روش سود بکنیم. هیچ 100% تو بازار نیست، اما همیشه باید دنبال بهترین باشه. دمت گرم باشه همراه ما بودی، کار درسته